السلام علیکم، خیلی مخلصیم. یه لحظه این عکس‌ها رو ببینیم بیا. خدایی حال میکنی چه عکسای خوشگلی هن. اصلا پر دیتیل، پر جزئیات. اگه میخوای مثل این عکس رو تو هم بگیری تا آخر این ویدیو رو نگاه کن. تو محیط‌های پر نور حتما برای شما هم پیش اومده که مثلا با نور آسمون خواستین نورتون رو تنظیم کنین، پایینی ها سوژه هاتون تاریک افتاده، یا اومدی با سوژه هات نورتو تنظیم کنی، آسمون دیگه خیلی روشن افتاده، دیگه قشنگی اون ابرا رو از دست دادی. اینجاست که یه تکنیکی وارد میشه به اسم HDR یا های داینامیک رنج، یا به فارسی دامنه داینامیکی بالا. تکنیکیه که هم قرار آسمونتو داشته باشی هم سایه‌هات رو از دست ندی. خب سوال اولی اینه که اصلا داینامیک رنج چیه؟ داینامیک رنج در واقع محدودیه که دوربین تاریک ترین تا روشن ترین نقاط تصویر رو ثبت میکنه. پس هرچه دامنه داینامیکی بالاتری رو داشته باشیم، دوربین دیتا و جزئیات بیشتری رو ثبت میکنه. یه مثال ساده بزنم. فرض کن وارد خونه میشی، بیرون آفتاب تنده، داخل خونه تاریکه. چشم ما وقتی بیرون نگاه میکنه نور رو کم میکنه تا کامل ببینه، و وقتی داخل رو نگاه میکنه نور رو زیاد میکنه تا بازم ببینه. واقعا خیلی چیز عجیبیه ها، چشم میگم. اصلا دامنه داینامیک رنج خیلی بالایی داره، اصلا همه چی رو میبینه، تاریک ترین جا رو، روشن ترین جا رو، اصلا خیلی فوق‌العاده است. اما تو دوربین باید انتخاب کنیم که روی روشنایی تنظیم بشه یا روی تاریکی. اینجاست که HDR میاد تو و میگه که منم میتونم همه چی رو ثبت کنم، ولی نه دیگه به حد چشم انسان. خب HDR از کجا اومده؟ ایده HDR به شکل مدرنش از دنیای دیجیتال شروع نشده. تو دهه 1850 یه عکاس به اسم گوستاو تو فرانسه چند تا نوردهی مختلف از آسمون و زمین میگرفت، روی شیشه ثبت میکرد و بعد همه اینا رو با هم ادغام میکرد، مرج میکرد. اما نسخه دیجیتال اون تا اوایل دهه 1990 توسط گرگ وارد تو صنعت گرافیک و رندرینگ کامپیوتر مطرح شد و بعد به عکاسی دیجیتال راه پیدا کرد. خب حالا این داداشمون HDR چجوری گرفته میشه؟ خب حالا رسیدیم به اصل مطلب. تو عکاسی دیجیتال HDR یعنی ثبت چند عکس از یه صحنه با نوردهی های متفاوت. به طور مثال یه عکس با نوردهی کم برای آسمون، یه عکس با نوردهی نرمال و یه عکس با نوردهی زیاد برای سایه ها. بعد این سه تا عکس با هم ادغام میشن تا تو هر قسمت جزئیات بالاتری رو داشته باشیم. خب نکته اصلی این تکنیک رو گفتیم که باید چند شات پیاپی از یه کادر ثابت گرفته بشه. یعنی این تکنیک باید روی سه پایه اجرا بشه که گابتون و کادرتون تغییر نکنه. فقط تنها چیزی که تفاوت میکنه میزان نوردهی عکس هاتونه. حالا تعداد عکس هاتونم هر چقدر بیشتر انتخاب کنین، یعنی اگه به جای 3 تا عکس 7 تا عکس با نوردهی مختلفی بگیرین، جزئیات بیشتری نسبت به 3 تا عکس خواهیم داشت. و نکته دوم این که از سوژه متحرک نمیتونین با این تکنیک عکسی بگیرین. برگ درختی باشه یا آبری باشه که تو حال حرکته، چون تو عکسای پیاپی جای خودشون رو عوض میکنن، وقتی ادغام میشن حالت روح پیدا میکنن این سوژه ها. برای همین HDR بیشتر برای سوژه های ثابته، مثل عکاسی منظره یا عکاسی معماری بیشتر استفاده میشه. خب پس ما عکسای HDR رو بیشتر کجاها میبینیم؟ به شخص اکثر من عکسای HDR رو تو عکس‌های املاک و خونه ها میبینم. اصلا تو عکاسی از املاک HDR گرفتن به نظر من ضروریه، چون معمولا با صحنه‌هایی مواجهیم که از طرفی داخل خونه تاریکه و از طرفی
از پنجره ها نور شدیدی میزنه که خیلی هم روشنه، هم داخل مشخص نیست هم بیرون. پس HDR کمک میکنه هم جزئیات داخل خونه حفظ بشه، هم منظره بیرون از پنجره از بین نره. در واقع عکس‌ها واضح‌تر، جذاب‌تر، تبلیغاتی و پوستری میشن، مخصوصا برای فروش یا تبلیغ ملک. خب حالا عکس HDR رو چجوری بگیریم؟ تو گوشی‌ها که معمولاً گزینه اسمارت HDR یا با گزینه‌های دیگه هست که با فعال کردنش گوشی تو صدم ثانیه چند تا عکس پی در پی میگیره با نوردهی‌های متفاوت و اونا رو ادغام میکنه و تحویلتون میده. تو دوربین عکاسی‌ها یا خودتون میتونین با کادر ثابت و نوردهی‌های مختلف عکس بگیرین، یعنی یه عکسی نرمال باشه نوردهیش، یه عکسی رو تاریک بگیرین و یه عکسی رو خیلی روشن بگیرین، بعد ادغامش کنین. یا میتونین از تنظیمات پیشرفته خود دوربین استفاده کنین که من برای نمونه دوربین سونی آلفا 7 4 رو میگم که بقیه‌اش هم تو اینترنت میتونین پیدا کنین. گزینه FM فانکشن رو میزنیم، گزینه درایو مود رو انتخاب میکنیم و از اونجا گزینه اکسپوژر برکتینگ رو انتخاب میکنیم. حالا میتونیم تعداد عکس هم از اونجا تعیین کنیم که 3 تا باشه، 5 تا یا 7 تا باشه. فقط با یه دکمه شاتر خودش چند تا شات پی در پی با نوردهی‌های مختلف رو میره. بعد بعضی از دوربینا خودشون گزینه ادغام و مرج رو دارن که این عکسای پی در پی رو مرج میکنه و تحویلتون میدن. اونا که ندارن عکسا رو برمیدارین تو فتوشاپ از قسمت فایل اتومیت مرج تو HDR رو میزنین، یه عکس HDR تحویل میگیرین. خب این از عکس. HDR تو فیلم چجوریه؟ تو فیلم که ما کادر ثابت همیشه نداریم یا اصلا سوژه ثابتی رو نداریم، اینجا باید چیکار کنیم؟ تو بحث فیلم ما با گزینه ها و فایل های سر و کار داریم که نور و رنگ تو دامنه وسیع تری ذخیره میشن، مثلا فرمت هایی مثل HDR10 یا دالبی ویژن که باعث میشن رنگا درخشان تر، سفیدا واقعی تر و سایه ها دقیق تر باشن. بعدش هم برای دیدن نتیجه واقعی HDR باید مانیتور و تلویزیونمون هم HDR باشه. تو پروژه هم موقعی که داریم خروجی میگیریم اونم باید HDR فعال باشه تا اون فرمت خروجی گرفته بشه. خب برسیم به جنبندی این موضوع و مزایا و معایبش رو بررسی کنیم. مزایاش این که جزئیات بالا تو نور و سایه ثبت میشن، طبیعی میشن مثل چشم انسان، خیلی مناسب عکاسی منظره، املاک، معماری و پروژه هاییه که با یه شات ما دیتای زیادی رو از عکس نمیگیریم. و اما معایبش اینه که اگه زیاد از حد استفاده بشه عکس خیلی مصنوعی میشه. اگه تو سوژه های متحرک استفاده بشه سایه و حالت روح ایجاد میشه. حجم فایل طبیعتا خیلی زیاد میشه و گوشی و سیستم نیاز به پردازش بالایی دارن، مخصوصا تو ویدیوها. امیدوارم که این مطلب براتون مفید بوده باشه. اگه بازم جایی رو متوجه نشدی حتما تو کامنت ها بپرسین تا جوابتون رو بدم. و خیلی خوشحال شدم که تا آخر این محتوا هم موندی و به دانش خودت اضافه کردی. مراقب خودتون باشین. تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. خیلی مخلصین.